سلام و درود به یک ولاگ دیگه، خوش اومدین. این سری قرار بریم یه سوپرمارکت توی هلند و ببینیم فرقاش چیه با ایتالیا. مثلا سوپرمارکت هلند چه تفاوتی داره که از نظر من خیلی محسوسه که ما حالا توی ایتالیا اونو نداریم یا حالا متفاوت تر. بریم با هم ببینیم. سوپرمارکتی که من امروز میخوام برم توی هلند آلبرت هاینه که همونطور که توی ایتالیا هم مثلا سوپرمارکت ها قسمت های مختلف شهر سایزشون فرق داره، بزرگ و کوچیکن، اینجا هم همینطوره. این آلبرت هاین ایکس لارج و خیلی بزرگه. من اینو قبلا رفتم و ببینیم تنوع و چیزاش چجوریه دیگه. خب اولین فرقی که می‌بینیم اینه که کلا یه بخش داره که گوشتاش حلاله. درصد که من توی ایتالیا حالا بجز فروشگاه‌هایی که عربی هستن ندیدم که مثلا یه قسمت فقط گذاشته باشن برای مثلا گوشت حلال. همه نوع گوشتی، مثلا گوشت هست، کالباس هست، هر چیزی که اینجا گذاشتن همشون حلالن. یه چیز دیگه هم اینه که اینجا بیشتر تخفیف‌ها اینجوریه که شما یکی می‌خرین 2 تا میتونین ببرین. مثلا الان من یکی از این پنیر بردم تا 2 تا با هزینه یکی 2 تا بگیرن. در حالی که خب ایتالیا بیشتر تخفیف میذاره. مثلا اسلونگا میاد فیداتی، تخفیف فیداتی میذاره مثلا 50% یا هر درصد تخفیفه، ولی اینجا تخفیفاشون بیشتر این مدلیه که حالا یکی برای 2 تا، حالا نه که اون مدلی نیست، اونجوری هم هست. مثلا این زده 25% تخفیف، ولی خب بیشتر اون مدل تخفیف دیده میشه. اینجا کلا نون ساندویچی خیلی زیاد، حالا دونه توست هم زیاد هست، اینا مثلا این ور همش توسته، ولی توی ایتالیا در این حد مثلا زیاد نون ساندویچی و برگر و این چیزا نمیخورن در این حد، و اینجا خیلی زیاده و خیلی هم استفاده میکنن این مدل نون رو. قسمت بخش محبوب من انواع و اقسام آیس کافیا و ما اینها رو توی ایتالیا نداریم در این حد. حالا چند مدل از استارباکس ها رو می‌بینه، ولی خیلی آیس کافی و اینا نمیخوام، ولی اینجا خیلی زیاده. یعنی همه برندها، مخصوصا این برنده، من شیرش رو خیلی دوست دارم و الان آیس کافی کاراملیش هم هست. یه چیزی که من خیلی جالبه این شات هاست که دیگه قطعا همتون دیدین، تو اینترنت هم خیلی وایرال شده. خودم حتی شورتش رو گذاشتم، جینجر شات خیلی زیاد هست اینجا و خیلی طرفدار و قیمتش 2.29. حالا طعم‌های مختلفش یا کاربردهای مختلف، مثلا این کافئین داره، این ویتامین C و اینا داره، این ویتامین آ، ولی خب اینا تو ایتالیا خیلی کمه و قیمتشون هم بالاتر از ایناست. اون همه به اندازه اینجا طرفدار نداره در این حد که زیاد باشن. و اینکه کلا آب میوه ها همه سایزای بزرگ، خیلی سبک آمریکاییه. مثلا در این حد گنده ما ایتالیا نداریم، سایزای ایتالیا همشون معمولی در این حد هستن بیشتر و این سایزای این قدی رو نداریم، ولی خب این نشون میده که اینا خیلی آب میوه میخورن دیگه. این کره ها واقعاش برای خودم هنوز خیلی عجیبه، از تهش حالا یکم معلومه، نمیدونم چجوری توی یخچال قرار میگیره، ولی بعدش هم میشه مثل سس استفاده کرد که فکر می‌کنم خیلی هاشون هستن واسه گریل و کباب درست کردن و اینا هستن که حالا همونجا شما بتونین روی کبابتون بزنید. ولی خیلی جالبه دیگه این مدلیه و نمیدونم چجوری کار میکنه، وقتی سفته چجوری میشه ازش استفاده کرد. چیزی هم که زیاد اینجا پیدا میشه دونات، رنگ‌های مختلف و مدل‌های مختلف. خیلی دونات دوست دارم اینجا انگار و سریع هم تموم میشه. یه چیزی که من اینجا خیلی دوست دارم اینه که توی سوپرمارکت شما از تمامی ملیت‌ها و کشورها میتونید مواد غذایی پیدا کنید. الان اینجا انواع اقسام تاکوهای مختلف رو داره، غذاهای چینی، ژاپنی، نودل، یعنی واقعا هر غذا که بخواید میتونید پیدا کنید. ولی خب ایتالیا نمیگم نیست، خیلی کمه، خیلی محدوده و اصلا اون همه تنوع نداره. الان میبینید اینجا چقدر تنوع، فقط تنوع مثلا سس سویا ها رو ببینید، خب خیلی متفاوته
و خب نشون میده که خیلی میپذیرن، یعنی پذیرفتن فرهنگ‌های مختلفو و اینجوری که قیمتش هم خیلی خوبه. چون مثلا فرضاً این سسه تو ایتالیا قیمتش خیلی بیشتره، اینجا هم 3 یوروه، ولی خب تو ایتالیا قیمتشون الان من دقیق یادم نیست ولی چون همیشه چک میکنم گرونتر از اینجاست و اینجا واقعا اینش خیلی خوبه دیگه، تنوع شما میبینی راحت و هرچی که دلتون بخواد عوض کنید میتونید به راحتی پیدا کنید بگیرید. ادامه همون تنوع مثلا توی ایتالیا توی سوپرمارکت ایتالیایی شما نمیتونید بیشتر جنسای ترک مخصوصا ترک و عرب و این چیزا رو پیدا کنید، عربی اینجا ولی همشون هستن دیگه، مثلا اینا همه ترکی و عربی و اینا هستن. خلاصه از این لحاظ خیلی خوبه که شما به راحتی میتونید اینا رو پیدا کنید. این قسمت کلا محصول ایتالیاییه، برند موتی اگه درست تلفظ کنم و یه سری چیزا هست که اصلا برند ایتالیاییه ولی ما خودمون تو ایتالیا ندیدیمش، جالبه. ولی کلا خب پستوهاشون قطعا با کیفیت مال ایتالیا نیست ولی خب کارشون راه میفته. در کل من اینا رو استفاده کردم، خیلی کیفیتشون همه بالا نیست. یکی دیگه از چیزایی که من خیلی اینجا خوشم میاد اینه که تنوع اسپریای روغن، حالا اینا روغن زیتونه خیلی زیاده اینجا و خب از لحاظ اینکه شما میتونید غذاتون رژیمی تر باشه خیلی بهتره دیگه، چون اسپری که میکنین خب خیلی کمتر روغن مصرف میشه. ولی خب تو ایتالیا خیلی محدودتره دیگه، نهایتا شما 2 مدل بتونید اسپری ببینین ولی حالا این متفاوته دیگه اسپریش. اینش خیلی خوبه به نظر من. یه تفاوتی که من اولش دیده بودم و واسم خیلی عجیب بود در مقایسه با ایتالیا اینه که اینجا خیلی سس استفاده می‌کنن. مثلا ببینید تا اون ته همه سسه، واسه که توی ایتالیا این همه سس استفاده نمی‌کنن کلاً، نه که فقط هم کچاپ و اینا باشه، هر سسی که فکرشو می‌کنیم هست. یعنی مثلا ممکنه یه مدل ولی چندین تا برند مختلف باشه و حتی ترکیش، مثلا سس‌های ترکن اینا. خیلی باحاله. من به عنوان کسی که خیلی سس دوست دارم واقعا اینجا برام خیلی جذابیت داره. این خیلی باحاله، دو رنگیه، سس کچاپ و مایونز با همه میشه مچاپ. خیلی باحاله، خیلی خوشگلن این سس‌ها. اینجا برای من جالبه خیارشورای مختلف داره، یه دونه اینجوری دراز قاچ شده، این که اصلا قاچ نشده، گرد قاچ شده و این از همه عجیب تره ریز کرده. شما برای سالاد که نه سوسی چیزی رو استفاده کنید، خیلی باحالن اینا واقعا. البته خب بیشتر این خیارشورا به ذائقه ایرانی‌ها جور در نمیاد چون یه مقدار شیرینن. البته من دوست دارم ولی خب خیلی ایرانی‌ها دوست ندارن دیگه این مدل خیارشوره. این مدل سوسیس هم توی ایتالیا ما نداریم، توی آبه و با همونجوری با آب بذارین توی مایتابه گرم شه بخورین. چیز خیلی خیلی فوق‌العاده خوشمزه نیست من امتحان کردم ولی باحاله، جالب امتحانش. من اینجوری بود که دلمو میزد میخوردم ولی اینجا انگار خیلی محبوبه و زیاد هم دوست دارن و میخورن، ولی خب به نظر من یه کمی دل آدمو میزنه. و یه چیز عجیبش اینه که یه سری از سوسیساشون کلا توی یخچال نیست، الان این توی آب هم نیست، کنسرو هم نیست، ولی اینجا تو قفس‌ها گذاشتن. این برای من خیلی عجیبه. این استکان سالامیشون خیلی خوشمزه است. تو ایتالیا هم چند مدلش رو داریم ولی کمه، کلا خیلی اهل خوردن این مدل اسنکه نیستن تو ایتالیا، ولی من خیلی اینا رو دوست دارم و اینجا هم انگار تنوعش زیاده. تو سوئد هم من دیده بودم اونجا هم خیلی زیاد بود ولی خب انگار اینا هم میخورن، تنوع مختلفش هست، خیلی باحاله. از اونجایی که خیلی اینا شیرینی و این چیزا میخورن، الان از اینجا تا اون ته همه چیزای شیرینی پزی و کیک و ایناست. خیلی خیلی زیاد شیرینی استفاده میکنن و کلا سبک شیرینیاشون هم با ایتالیا متفاوته. شیرینی اینا خیلی
شیرین و خامه‌ایه برعکس ایتالیا. ایتالیا خامه هم اگه داشته باشن در اون حد شیرین نیست خامه‌شون. حالا وسط این تفاوت‌ها یه بچه اشتراک هم بگیم، اینجا هم مثل ایتالیا دمنوش و این چیزا زیاد استفاده میکنن، واسه همین انواع اقسام دمنوشاشون اینجا پیدا میشه. و فرقی که داره با ایتالیا اینه که خیلی طعمای متنوع‌تری دارن و بیشتر طعمایی که حالتی که گرم میکنن، مثلا دارچین داره، زنجبیل داره، بخاطر هوای سردی که دارن. این خیلی خوشمزه است، من اینو خوردم واقعا خوشمزه است. اینم همینطور چون دارچینیه خیلی اینا خوشمزن، ولی خب این از لحاظ مقدار شبیه به ایتالیا که خیلی دمنوش و اینا استفاده میکنن. من هر چیزی که ناسالم باشه اینجا زیاد میخورن، مخصوصا تنقلات. این قسمت کلن دو طرفش تا آخر تنقلات، انواع اقسام چیپس و این کرکرها و این چیزاست. و خب یه سری چیزاشون هم هست که خب ما تو ایتالیا نداریم، مثلا این لیزای مختلف اینجا هست، برند لیز که ما اینا نداریم، و همینطور چیتوز خیلی چیزاش هست که تو ایتالیا استفاده نمی‌کنن و کلا این چیزاش باحاله دیگه. یه سری طعمای جذاب توشون پیدا میشه که امتحان نکرده بودم، مثلا این با طعم خیارشوره، این چیپسه خیلی عجیبه. کلا یه چیزی که اینجا خیلی توجه منو جلب کرد، تنوع خیلی زیاد شکلات. اینا همشون برندهای مختلفن و خیلی زیاده، یعنی واقعا مثلا در این حد توی ایتالیا تنوع ندارن و اینجا واقعا خیلی متنوعن. و چیز جالب ترش اینه که اگر شما مستر بیستو بشناسین، یوتیوبر خیلی معروفه، شکلات داره برند خودش و اینجا شکلات های مستر بیستو داره 5-6 تا طعم مختلفه، خیلی باحاله دیگه. من تا حالا ندیدم و قیمتش هم به نسبت یه مقدار بالاست، چون 3 یوروه مثلا همین کوچولوه. مثلا اگه خواهیم مقایسه کنیم این میلکا اینقدر و میلکا ارزون تره، میلکا 1.80 و خب دیگه اون چون برند مستر بیست گرونه دیگه، ولی خیلی تنوع داره و چقدر هم خوشمزه. و یه سریش اصلا ما نداریم تو ایتالیا، مثلا این نسله، این خیلی خوشمزه است، یعنی واقعا خوشمزه است. حالا یه چیز جالبم بگم بهتون، اینجا خیلی از مواد غذایی این پایین درصد مثلا ارزش غذاییشو میزنه که چه لولی، مثلا ایه خیلی ناجوره شرایط سلامت این. حتی در کل شکلات‌ها خب بیشترشون احتمالاً دی و ای هستن چون خیلی چیز سالمی نیستن، ولی این که میزنه و شما میتونید ببینین که اون چی هست، اینش خیلی باحاله. اگه یادتون باشه بچه که بودیم، حداقل زمان من این آدامسای این مدلی خیلی بود. حالا اگه من بتونم یکیشو بیارم پایین نشون بدم، این مدلی که مثل قرصه شما از توی چیز باید درش برین، اینجا کلن همین مدلیه و فقط تنوعش زیاده و کلا مدلی خیلی باحاله. من واقعا خیلی وقت بود این مدل رو ندیده بودم که مثل این مدل قرصی ها باشن، جالب بود برام. از اونجایی که اینا خیلی اهل باربیکیو و گریل و اینا هستن، انواع اقسام چیزا برای روشن کردن آتیش هست و حتی چوب هم اینجا هست برای روشن کردن آتیش. یکی دیگه خیلی دوست دارم من اینه که اینجا خیلی آب میوه طبیعی میخورن، یعنی مثلا اینجا کلا آب میوه طبیعی و حتی اسموتی های مختلفه که قیمتش هم واقعا خوبه. مثلا اسموتیش 2 یوروه، آب میوه ها هم، حالا مثلا یه سریشون تخفیف آفر زده، مثلا گفته 3 تاش 5 یورو. خب قیمتشون خیلی خوب میشه به نسبت ایتالیا. قیمت این آب میوه طبیعیشون خیلی بهتره چون خب فکر میکنم تقاضاش هم بیشتره، احتمالاً خیلی استفاده میکنن از این آب میوه طبیعی. این مثلا کالباس سوسیسشه، سوسیس که نه کالباس. اگه بخوام مقایسه کنم با ایتالیا، که ایتالیا واقعا کالباساش خیلی عالیه، یعنی اینجا هم تنوع داره ولی به خوبی مال ایتالیا نمیشه و یعنی اون کیفیت و طعمی که اونجا داره اینا اصلا هیچ کدوم ندارن. ولی خب
تلاشش رو کردن برای تنوع زیاد و اینکه حتی یک سری از کالباس‌های ایتالیا هم دارن. خب میگم کیفیتاشون فرق داره ولی خب این یکی از خوبیای ایتالیاست. و اینم که پنیر خود داچه، پنیر هلندیا هست که قیمتشون هم خیلی خوبه. حالا من الان این نزده اینجا ولی دیروز که رد شدم دیدم قیمتشون خیلی خوب بود. یکی از بخش‌های محبوب من بخش کره است. واقعا کره‌هاشون خیلی خوشمزه است و ببینید چقدر تنوع داره. خیلی یه سریشون هست که طعم داره، توش یه سری سبزیجات ازش به عنوان مزه اینا استفاده می‌کنن. این که خیلی بامزه است. ببین وای خیلی خوشگله. سنجابه و کره هستیم. خیلی بامزه است. ولی واقعا من خیلی کره هاشو دوست دارم. قسمت بیکریش من چیزای شورش رو خیلی دوست دارم، مخصوصا این بورکا. بورک اسفناجش خیلی خوشمزه است. اما من میخوام یه دونه بگیرم به اون جایزه و بخورم. از یه چیز دیگه هم داره، این دونات پیتزایی خیلی خوشمزه است. وسطش پنیر گودا داره و واقعا خوشمزه است. ولی خب خیلی چرب و ناسالمه ولی خب خوشمزه است عوضش. خب من حسابی دور زدم، الان دیگه اومدم خونه. میخوام با مرغ و سبزیجات تو ایر فرایر یه غذای خیلی سریع درست کنم، یه نهار سالمم بخورم و با من همراه باشید. میخوام اینا رو طعمدارشون کنم. یه پودری گرفتم کلا برای مرغه و واقعا خیلی ادویه و ایناش خوشبوه. الان نشون بدم. این پودر است، واقعا خوشبوه و دیگه من سبزیجاتم هم با همون طعمدار میکنم. درستیرم میشه. Open happiness, got the bottle full of fizzy and it's cold to the touch, so you know it's getting fizzy. Open happiness, take a sip and I take a second to taste it. And I'm really starting to think that الان دیگه باید بذاریم این گرم شه و بعد بریزیم داخل ایر فرایر و ناهارمون هم آماده شه. خب غذا من بالاخره پخت، الان بریزم تو بشقاب و بخورم دیگه. مرسی که توی این ویدیو با من همراه بودین و امیدوارم که لذت برده باشین. اگر دوست داشتین لایک و سابسکرایب یادتون نره و تا ویدیو بعدی خدافظ.